سلام. بندر تورخم دهه هاست زخم ناسور بازرگانان افغانستانی شده است. پاکستان بزرگترین بازار برای کالاهای صادراتی افغانستان به حساب می آید. بر اساس گزارش های تایید شده، هند، امارات متحده عربی، چین، ازبکستان، قزاقستان، تاجیکستان، آلمان، روسیه و ایران بازارهای مناسب برای کالاهای صادراتی افغانستان اند. اما آمارها نشان می‌دهد که 38% کل صادرات افغانستان از پاکستان صورت می‌گیرد. این اواخر با وجود تاکید رئیس جمهور و سفرهای متعدد شخص رئیس جمهور اشرف غنی و هیئت‌های باصلاحیت افغان به خاطر حل مشکلات ترانزیتی و تجارتی بازرگانان افغان، این معضل حل نشده باقی مانده است. پاکستان همواره تلاش می‌کند فراراه بازرگانان کشور مشکلات خلق کند و پی متحد بودن نسبت به هیچ قرارداد و تعهدش نیست. رئیس جمهور این اواخر ضرب الاجل را مبنی بر ختم این معضلات با کشور همسایه پاکستان تعیین کرده است. روی موضوع از آقای خانجان الکوزی رئیس اتاق تجارت کشور خواستیم تشریف بیارند. من ویدا ساغری هستم، تا نیم ساعت دیگر در این برنامه با من خواهید بود. آقای الکوزی به برنامه خوش آمدید. زنده باش، موفق باش. آقای الکوزی، در نشست آپتیکا قرار بود معضلات و مشکلات که بین بازرگانان افغانستان و پاکستان بود حل شود و گزارش های هم مبنی بر این بود که این نشست موفقیت آمیز بوده. حال نگرانی بازرگانان و عصبانیت جناب رئیس جمهور چه دلیل دارد؟ بله، بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و احترام بر شما و بر بیننده های شما. واقعیت که موضوع ترانزیت با پاکستان و تجارت با پاکستان یک معضله بسیار طولانی است، در طول 13 سال بی خصوص، و هر وقت متاسفانه پاکستان مشکلات و پرابلم هایی که مسائل سیاسی با وجود میان، یک علی پیشار هستند ترانزیت بالای افغانا و از لحاظ اقتصادی یک ضربه بسیار بزرگ هستند بالای پیکر سکتور خصوصی افغانستان. قبلا هم گفتیم حتی سالانه در حدود 500 الی 700 میلیون دلار پاکستان پول اضافی در بنادر از ما میگیرند، و علاوه از ما تجارت مابینی که با پاکستان داریم تجارت بسیار وسیع هستند، برای ما نزدیک هستند پاکستان و مصارف کرایه و ترانسپورت بسیار کم هستند. یک موتری که صبح از لاهور حرکت بکند دیگر در کابل میرسند. به می خاطر تجارت مابینی ما هم تقریبا از دو نیم میلیارد دلار سالانه میرسه، خصوصا مواد اولیه. در این هم ما مشکلات داریم با پاکستان. به طور مثال پاکستان با تمام دنیا که تجارت میکنه، تجارت است توسط السی است، توسط لتراب کریدیت است، مگر امرای افغانا که تجارت میکنه پول باید یک دم بگیره، پیشکی باید بگیره، و این غیر قانونی است. تعال مال ما تقریبا 1% آماده نشده. ما تقریبا 20 کانتینر اگر بورا میخریم، یک کانتینر تعال آماده نشده، ما باید 20% 20 کانتینر پول خدا باید قبلا تحویل بکنیم. این هم یک سرمایه هستند که سرمایه ما بدون دوران میمانه. پاکستان ما را در یک چالش کشیده و مجبور هستیم که اینمی کار بکنیم. پاکستان اینمی وصولی بلمیری در نظر نمیگیره. به هر صورت مسئله قاچاق، مسئله اموال بیکیفیت، جنس بیکیفیت یک معضل دیگه هستند که ما با پاکستان داریم. سرحد آزاد، 2500 کیلومتر سرحد داریم، با هزارها و میلیونها دلار اف ام ال میشه مالی ما، و علی که شما میبینید در بازار افغانستان شما میبینید تکه های مردانه و زنانه پاکستان در میجا با فروش رسانده میشه، مگر اگر در گمرک برین یک مترش هم محصول نشده. بورا میتور است، چای ما میتور است از راه های غیر مین، و اینمی یک ضربه بسیار مهلکی هستن بر اقتصاد افغانستان. اینمی سه موضوع که ما با پاکستان داریم، عمدتا ترانزیت هستند که ما به بحر را نداریم و پاکستان مطابق به قوانین بین المللی مجبور و مکلف است که برای ما رابطه. همین قرارداد اپتا که امضا شده و متاسفانه خارجی بالای ما تحمل کردن و بالای ما به فشار آوردن که او را امضا بکنیم، پاکستان دسترسی پیدا کردن به آسیای میانه، اما ما دسترسی پیدا نکردیم به بحر، ما دسترسی پیدا نکردیم به کراچی، و مشکلات بسیار جدی وجود داره.
سفر اخیر رئیس جمهور که صورت گرفتن دو سه ماه قبل، در وجا رئیس جمهور امی مشکلات دیده بودن، یک هیئت قبل از او که رئیس جمهور سفر بکنن، وزیر مالیه و وزیر تجارت روان کرده بود به لاهور به اسلام آباد و امرای دولت و پاکستان صحبت کرده، امرای تاجر صحبت کرده، امرای اتاق تجارت مشترک صحبت کرده. تقریبا یک پروتکلی که بین اسحاق دار وزیر مالیه پاکستان و آقای زاخلوال در سفر رئیس جمهوری امضا شده، 26 مورد در اموج دمو پروتکل و منیتس آمده که همی 26 موضوع باید در طول دو ماه باید حتما حل شود. امی 26 موضوعشان یک دو سه موضوعشان که بسیار عادی بوده، مسائل الکترونیکی بوده، موضوع جواز بودن و موضوع ویزا بودن و این امی شاید حل شده باشه. از امی 26 موضوع دو موضوعش با افغانستان ارتباط داشتن که با سهولت بیارن به ترانزیت پاکستان، دیگهش کلش با پاکستان ارتباط داشتن. اپتیکا دایر شد، در اپتیکا بعدن هم تصویب شدن که مشکلات باید حل شد و پاکستان متحد شد که ما در ظرف 20 روزی کار انجام میتیم. در امی و آخر جلسه نوبتی هیئت مدیره اتاق مشترک پاک افغان بودن و ما فعلا به حیث رئیسی امی اتاق هستیم که نوبت افغانستان هستن که باید یک سال جانب پاکستان رئیس باشه، یک سال جانب افغانستان. گزارش داد ملاقات رئیس جمهور سازماندی شدن به این بورد به پاکستانی و افغانی، ما به حیث رئیس امی اتاق بر رئیس جمهور گزارش دادیم که امی تعهداتی که دولت پاکستان کرده بودن امی تعهدات انجام نشده. از امی جمله گفته بودن که بر 2017 باید تجارت مابینی ما به 5 میلیارد برسد، در حالی که از 2 میلیارد پست آمدن به 1.5 میلیارد. علت اساسی شی هستند که برای ما سهولت ها ایجاد نمیشه، مشکلات ایجاد میشن و میوه ما نمیرن، قالین ما نمیرن. اگر میرن پاکستان علاقه داره که به نام خود او را صادر بکنن، فرضاً جلغوزه ما، همچنان میوه خشک ما، سیب ما. شما ببینین که هندوستان 13 سال میشه که برای میوه تازه افغانستان و میوه خشک افغانستان محصول از بین برده، برای ما تعرفه ترجیحی داده، پاکستان از او استفاده میکنه. میوه خود، مڼه خود، سیب خود به نام افغانستان به هندوستان از رای کشمیر روان میکنن. بنان اینمی کلی مشکلات بود که ما بر رئیس جمهور گفتیم که اینمی مسائل، اینمی موضوع حل نشده تا هنوز، زمانی که بالای تای مراحل اسناد ما و گمرک ما تیر می شده او زمان هم حل نشده، هنوزم دو ماه یک و نیم ماه می گیرن. او گفته بود که برای 7 روز باید بین، برای یک روز پاکستان تعهد سپرده بود که برای در ظرف 24 ساعت ما 90% اموال افغانی را باید تای مراحل بکنیم و دیگه شان در دو روز تای مراحل بکنیم 10%، در حالی که ایده 15 روزم نمیشه. در اموجا 5 روز در پورت کراچی برای ما دمرج نمیشه، در 5 روز ما از کشتی کانتینری ما پایین نمیشه. سکنر است، اگزامینش است، اسناد دیدن است و دیگه است و دیگه است، تشریع است. این همی کلی مشکلاته که ببینین سر یک کانتینر اضافه از 2 ماه تیر میشه و ما بعد از 5 روز دمرج سر ما چارج میشه. بعض می مال که ما از کانتینر بین المللی از کشتی بگیریم، بعض با کانتینر محلی میتیم، برای کمپانی محلی پاکستان میتیم که ایجنس ما را به کابل انتقال بتن. امی کانتینر بعد از 5 روز، بعد از 10 روز سری ما دمرج میشه و $100 سری ما چارج میشه. بنان این کلی مشکلات بودن که در اینجا دانه دانه نوشته شده و امضای هر دو وزیر در اینجا هستن و این مینویش هستن که پیشوری ما و شما قرار داره و در اینجا صحبت شده که باید حل شوه. 26 موضوع هستن، مگر متاسفانه که از این جمله قسمی که گفتیم یک دو سه موضوعش حل شده، دیگهش مکمل این میجا به شکل مشخص نشستن که حضرت عمر زاخلوال و محمد اسحاق اسحاقدار که اینمی وزیر مالیه پاکستان است و امضا کرده، تعهد سپرده، مگر متاسفانه که این تعهد تالی عملی نشده. و هر وقت که ما میبینیم دوستای پاکستانی ما در سر میز بسیار حسن نیت نشان میتن، بسیار علاقه دارن که هر چیز قبول بکنن، مگر در عمل که برن او هیچ کار نمیشه. دلیل عدم تعهدشان چی است؟ دلیل عدم تعهدشان فکر میکنین بندر تبدیل شده به ابزار استفاده سیاسی؟ بدون شک، بدون شک در طول تاریخ بندر تبدیل شده بود به ابزار سیاسی و به ابزار علی پیشار مسائل سیاسی. و در وجه تا که FBR اسارو را، اسارو به نام اسارو یا رهنمود
او پاس نکنه و امضا نکنه هیچ کس د بندر فیصله وزیر اعظم قبول نمیشه ده وجه. تا اف بی آر ده وجه حضور نداشته باشه اداره مخصوصی هستند که عواید پاکستان جمهوری میکنه و در او ده امو اداره مستقیما تحت اداره استخبارات میباشد. تا او اگر حضور نداشته باشه و تا او ره نمود نتن اف بی آر ده وجه مسئول نباشه به این صورت فیصله وزیر مالیه را کسی نمیپذیره. به می اساس ما پیشنهادی ما ای هستند که به نفع هر دو کشور نیست، علی ما میبینیم که به نفع پاکستانم نیست. پاکستانم روز به روز امی موضوع از پیشان از دستش میرن. یعنی ما بر شما عرض باید بکنیم که رئیس جمهور با صراحت با تجارای پاکستانی گفتن که شما زیر و پنت میشی، شما اگر به این وضعیت ادامه بیتین ما خو میریم. راهای دیگه هم رئیس جمهور بر ایوا تشریح کده که لاجورده پرزن از بحیره سیامیان با کسپیان و بالاخره وصل میشه به حقینا. رای که خط آهن وصل میشه به شیرخان بندر. رای که ما با چین مناسبات داریم. رای که هندوستان علاقه داره که در چابهار سرمایه گذاری میکنن و نزدیکترین راستن برای نیمروز و برای افغانستان و با منطقه جنوبی ما که به کابل هم نزدیک هستن. ای بدیل است برای افغانستان. رئیس جمهور برای تاجرای پاکستانی ایره گفتن که شما بالای دولت خود بالای مسئولین خود فشار بیارین، اینمی به نقص شماست. ما مجبور هستیم اگر یک هفته یک ماه سر ما فشارم بین، سر مردم ما فشارم بین، در آینده ما سهولت پیدا خواهد کردیم. بنان ما بالمثل عمل میکنیم، تجارت شما را نمیمانیم، موتر شما را نمیمانیم، مال شما را نمیمانیم که با آسیای میانه برن. ما پروگرام های بسیار بزرگی از آسیای میانه با آسیای جنوبی داریم، مثلا پروژه تاپی، مثلا انرژی. آقای الکوزای، اگه این راه مسدود شوه، راه تورخم مسدود شوه برای واردات پاکستان برای افغانستان، چی پیامدهایی میتونه داشته باشه؟ همچنان چون این روی کردیره افغانستان چقدر تابشه داره؟ بعد از یک وقفه برمیگردیم. با سلام مجدد، در برنامه زیربنا هستید و رئیس جمهور این اواخر مدت را مبنی بر ختم معضلات اقتصادی با کشور پاکستان تعیین کرده است. روی موضوع از آقای خانجان الکوزی رئیس اتاق تجارت کشور خواستیم تشریف بیارن به استودیوی زیربنا. تا چند دقیقه دیگر نیز در خدمت شما خواهیم بود. آقای الکوزی، اگر این راه را برای بازرگانان پاکستانی مسدود کنیم، چه پیامدهایی خواهد داشت و همچنان چقدر میتونه که اقتصاد وابسته به صادرات و واردات از طریق این بندر تاب بیاره؟ بله، خو اگر ما کاملا امیرا را مسدود بسازیم، نه تنها که خطرش برای پاکستان هم جدی وجود داره از لحاظ اقتصادی، اما برای ما هم زیان‌آور است. اینطور نیستن که چیز، بخاطر که پاکستان برای ما نزدیکترین مارکت است در جهان و اجناسشان، بعضی اجناسشان نسبت به دیگر کشورها ارزان هستند، خوب هستند برای یک کشوری که غریب است و فقیر است در میتور یک حالت. و علاوه از رای واگا که نزدیکترین راستن از خشکه به هندوستان ما را وصل میکنه و سالانه در حدود 400 میلیون دلار ما صادرات داریم، زیادترینشان به هندوستان هستند. در این هم ما متضرر میشیم و همچنان در بخش ترانزیت که با کراچی میکنیم نزدیکترین راستن کراچی، خصوصا یک تعداد اموالی که پاکستان برای او در نگیتیت لیستش نیستن و در لیست خطرش نیستن و مثلا مواد غذایی هستن، روغن است، بوره است، مواد خام پابریکات ما هستن که و این تشویش نداره که پس برای ما سمگلینگ میشه با پاکستان. در او یک قدر مشکلات برای ما ایجاد نمیکنه، بسیار با سهولت و میانده ایجا. در او صورت اگر کاملا ما را مسدود بکنیم طبعا یک فشار جدی بالای ما میاد. اما اگر این مشکل هم حل نشوه و پرنسیف هم حل نشوه و قرارداد هم فقط به نام یک امضا، یک کاغذ و یک نوشته باشه و هیچ نوع تعهدات در مقابلشان دولت پاکستان نداشته باشه و ما یک نظارتگر بین المللی نداشته باشیم که بالای مسائل نظارت بکنن، ما ده ها دفعه پیشنهاد کردیم که امیر افتار که شما امضا میکنید، یک نظارتگر بین المللی دیجا باشه که امیر نظارت بکنه که کی کار نمیکنه، کی
سهولت نمیارن و کی این مشکلات ایجاد میکنن. اون نظارتگرم متاسفانه نشد، جانب پاکستان قبول نکردن، باید قبول میکردن. مشکلات بالای ما مین، اما ای هم قابل تحمل نیستن که ما 13 سال داد میزنیم و 13 سال از دولت خود پیشنهاد میکنیم که اینمی مشکل حل کو، اینمی مشکل که حل میشه مشکل دیگه به وجود میارن. به می اساس ما میگیم که اگر یک تصمیم قاطی گرفته شوه طبعا مشکل سری مامین پر، ما هم در زحمت میشیم، مگر وا هم ده زحمت میشه و قابل تحمل است. قابل تحمل بدون شک ما راههای داریم و ایره جلالت ماب اشرف غنی مشخصا توضیح و تشریح کردن که ما اینمی پلان داریم، اینمی شرایط ماست و ما با دیگه دنیا علاواز از بندر کراچی دیگر هم داریم که از امورا باید ما ارتباطات خود قائم بکنیم، مگر علاقه داریم که با شما باشیم، علاقه داریم که از رای شما ترانزیت بکنیم، اما اگر شما اگر شرایط بالای ما سخت میکنین و شما نمیخواین که امی تجارت صورت بگیره، در اون صورت ما مجبور و مکلف هستیم که تجارت شما را، رای شما را هم قطع بکنیم با سیای میانه و حتی برش گفت که سالانه با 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 بلک ها با میلیون ها تن میوه شما، سیمت شما با سیای میانه میرن، شما پخته میرین از سیای میانه، شما آهن میرین از سیای میانه، شما زغال سنگ میرین از سیای میانه، پیلن تمام کارخانه جات پاکستان خصوصا سیمت که انرژی نداره کلشان توسط امی سنگ زغال افغانستان و سنگ زغال پاکستان چی میبخشین اسیای میانه، تاجیکستان و ترکمنستان اموج انرژیشان تامین میشه و روزانه اضافه 100 موتر موتری که حداقل 40 تن زغال سنگ می داشته باشه، روزانه هزارها تن زغال سنگ از تورخم تیر میشه او طرف میرن. بنان اینمی اگر مشکلات تاجیرات اقتصادی وضع شوه و ما بندر بند بکنیم طبعا بالای اون مشکل مین، بالای ما پیلن هم مردم پاکستان خصوصا دولتش نی به هر صورت، مگر مردم ترانسپورتش در حالت فلج است و ما میبینیم ریلش خو مکمل فلج شده، ریلش خو امی ترانزیت افغانستان بود که او میاوردن و علی و فقط به این خوش بودن که اموال ناتو را میاوردن، علی خو ناتو ختم شدن، هیچ نوع اکمالات نیستن، در هر جای در هر سرای پاکستان که برین دا موتر 20 موتر کلان موتر استاده سر گوٹکا و هیچ نوع چیز نیستن، حرکت نیستن و هم به مشکل مواجه هستن. بنان پیشنهاد مایی هستن از زمامدارای پاکستان که اقتصاد از سیاست بکشه، یک رویش اقتصادی شوه. ما ابتا پورا شده، پاکستان پیشنهاد کردن که تاجیکستان دا ابتا شامل شوه، پیشنهاد مایی است که هندوستان هم دا ابتا شامل شوه، ترکمنستان هم در افتا شامل شو. ما یک قرارداد منطقوی را باید به وجود بیاریم. اگر واقعا ما به این نظر هستیم که ما در این کدام چلی نداریم و ما میخواییم که در اینجا یک کوردینات و یک کوریدور اقتصادی برای خود بیاریم و مردم خود آرام بسازیم، میتونیم که تمام منطقه، ما هم عضو سارک هستیم، پاکستان هم عضو سارک است، هندوستان هم عضو سارک است، بنگلادش هم عضو سارک است، ما هم عضو هستیم که شانگهای نظارت میکنیم و وا هم هستند در این رابطه، کو هم ما هستیم و وا هم هستن. بنان در کنفرانس ها و در سازمان های بین المللی ما هم حضور داریم و هم حضور داره، میتونیم که سر یک اقتصاد منطقوی فکر بکنیم اگر صداقت داشته باشه و اگر رویا میخواین که راسن خود با تاجیکستان کانتکت بکنن که اموال خود با آسیای میانه ببره و ما را میمانه که سرنوشت ما با هندوستان چطور میشه. ما خو بعد از پاکستان زیادترین تجارت با هندوستان داریم، تجارت ما با هندوستان چطور میشه، تجارت ما با آسیای جنوبی چطور میشه، تجارت ما با چین چطور میشه. بنان اگر سرنوشتی او تجارت معلوم نشوه و سرنوشتی محصولاتی پاکستانی معلوم شوه که با آسیای میانه بسیار با سهولت برن از رای شیرخان بندر، در او صورت ما موافق نیستیم که قرارداد سه جانبه امضا شود. از واردات پاکستان برای افغانستان که غیر قانونی هست و گمرک نمیشه هم یادآوری کردین، چقدر مرزنشینای افغانی مسئولین مسئله هستن و همکاری میکنن؟ بدون شک که بدون مرزنشینان و مسئولین امنیتی و مسئولین دولتی ما که در مرز هستن این ممکن است. این مشکل نه تنها ما با پاکستان داریم بلکه متاسفانه با ایران هم داریم، در رای مرزهای نیمروز و فرا و هرات، اما با پاکستان زیاد داریم. در این رابطه امو مردم و امو محل هم داری دست داره و خود مسئولین مرز هم هر دو طرف، هم پاکستان هم افغانستان مسئول. چیزی که به نفع پاکستان است که از این طرف میرن به نفعش است، به او اجازه داده میشه.
چیزی که بنا به پاکستان است که از او طرف میان برای او اجازه داده میشم. مثلا کرومایت، سنگ کرومایت، سنگ مرمر بنام شوکان یک قسم چیز است، چوب کنر، چوب پکتیا بسیار پریمان میره به پاکستان و پاکستان سهولت ایجاد کرده که قاچاق شو. مگر گای گای این شکایتش میان که تیر میان و نمیفهمیم رخت میان و تلویزیون میان و چطور، ای خو یک دفعه محصول میشه، بعضی یک پاکستانی میان در اینجا در مرز خریداری میکنه، یک دانه تلویزیون در پشت خود میبرن، ای خو قاچاق نیست، ای خو یک دفعه محصول شده. قاچاق ای هستن که ما روزانه 25,000 بوجی بوره مصرف داریم و ما 3,000 روزانه محصول کده نمیتانیم در گمرکات خود. امی 24,000 یا 21,000 از کجا میان؟ خب کلش از سرحد میان، مواد خوراکی همی طور است. بالاخره آقای الکوزی، طرح رئیس جمهور قطعا چی است برای حل این مشکل و همچنان نظر اتاق تجارت افغانستان چیست؟ فکر میکنم یک دقیقه دیگه وقت داریم. خب نظر رئیس جمهور بسیار شفاف است. رئیس جمهور علاقه داره، حتی دمی قرارداد اینطور گفته شده که دو منطقه پریزونه در حقینا و در شیرخان بندر برای سرمایه‌دارای پاکستانی ایجاد میشه، برق برش میته، امنیتشان تامین است، مال خود تولید بکنه به اینجا. این خلوص و نیت رئیس جمهور هستن که در اینجا یک کوریدور اقتصادی به وجود بیاین. مگر اگر عکس العمل جانب مقابل مثبت نباشه و چل باشد او و سیاست باشد او، بنان ما فکر میکنیم که رئیس جمهور در این رابطه بسیار جدی هستند و اقدامات را خواهد کردن. و ما هم به حیث رئیس اتاق تجارت پاکستان تقاضای ما از هر دو طرفی هستند که این سهولت ها را، این فرصت ها را به سکتور خصوصی مساعد بسازه. این بنفع هر دو وطن است. تروریسم دشمن وطن ما است، تروریسم دشمن وطن او است. فعلا در وجه مشکل وجود داره، تا که مردم ما کار پیدا نکنن فعلا هم در پاکستان و خصوصا در خیبر پشتونخوا و بلوچستان که شما میبینید بیکاری به اوج رسیده و ضربه میبینن همین مردم هم که در اوج هستن. بنان پیشنهاد ما ای هستن که با تعقل فکر شوه و اقتصادی فکر شوه و این تسهیلات به وجود بیان و این مشکلات حل بکنن. ممنون شما جناب آقای خانجان الکوزی، رئیس اتاق تجارت کشور، که به برنامه زیربنا تشریف آوردین، روی موضوع روشنی انداختین. این بود برنامه زیربنا این هفته که خدمت شما تقدیم شد. تا برنامه بعدی همین ساعت، برای نیم ساعت، شما رو به خداوند می‌سپاریم. بدرود.